فعلی. شما یک سال و نیم 2 سال آموزش دیدین، کار میدونین، محیط کار قبلا دیدین، دیگه از شما توقع بالاتری دارن، توقع دارن که شما دیگه داروها رو بتونی تقسیم کنی، کارهای دارو رو کلا از اول تا آخر انجام بدی، تزریقات رو بتونی انجام بدی، ویتال سایشنل رو بتونی انجام بدی. یه سری کارهای بیشتری از شما میخوان وقتی که بریم اونجا. البته خودشون خیلی کمک میکنن، مدام آموزش میدن، مدام کار میکنن و در نهایت امتحان و نمره دارین. تو مدرسه هم همینجوره، شما هر بخش مدرسه که آموزش میبینین تمام میشه میخواین برین قسمت کار، پایان مدرسه هم همینجور امتحان دارین از محتوای درس. حالا همه رو براتون با جزئیات توضیح میدم. مرحله بعدی نمیشه فیلش آینزات این پیسیاتری فرزورگون. شما باید 120 ساعت در بیمارستان پیسیاتری کار عملی انجام بدین. هم میتونین این کار انجام بدین، هم آلتنهایمایی هست که مخصوص افراد دمانس شدید دارن و توی این آلتنهایما درا قفل میشه. اینجا بهش میگن فرشلوس تور. Zum Beispiel diese Altenheim hat تور فرشلوسه، یعنی این آلتنهایم دراش کاملا بسته و قفل هست به خاطر اینکه بیمارانی که ساگرینی که اونجا هستن دمانس شدید دارن و برای اینکه اونا از خونه خارج نشن و گم نشن درا قفل میکنن. اونجا هم شما میتونید به جای فیزیولوژی در بیمارستان برید اینجا کار کنید. قسمت بعدی نمیشه weiter Einsatz zu Vereinen Verteilung zum Beispiel Pflegeberatung, Rehabilitation und Palliation. شما 160 ساعت در مرحله بعدی باید برین پرکتیکوم انجام بدین. وونش آنزلاسه، این جایی که دوست دارین. شما 2 سال رفتین جای مختلف رو دیدین، کار کردین، حالا تو وانش آتسات 160 ساعت شما اونجا که دوست دارین خودتون به دلخواه انتخاب میکنید. دوست دارین برین آلتنهایم، دوست دارین برین بیمارستان، دوست دارین برین آمبولانت فلگه، دوست دارین برین با کودکان، دوست دارین برین کیتا، دوست دارین برین مطب دکتر، خودتون اینجا رو انتخاب میکنید. 160 ساعت بعد برین اونجا کار عملی انجام بدین، گزارش کار مینویسین، امتحان مثل همیشه نمره همه چی. و در آخر Vertiefungseinsatz praktischer Prüfung که شما 500 ساعت در آخر آسپیلدون باید دوباره با ترگاتون کار عملی انجام بدین. خب مسلمان اینجا دیگه کاملا همه کارهای شما مثل یک پرستار فاخفلگی باید انجام بدین. اگر هم چیزی رو احتمالاً خوب نباشین خودشون دوباره آموزش میدن، کار میکنن و یه امتحان عملی میگیرن که مسلمان خیلی نمرش مهم هست. امتحان عملی شما در نهایت از آربایتگیباتون یک نمره عملی میتونید بگیرید. البته باید بگم که این امتحانش هم 3 روزه، توی یه روز نیست. یعنی آربایتگیبا هم از شما امتحان عملی میگیره، هم کتبی میگیره، هم شفاهی میگیره. بعد برای شما یک کارنامه صادر میکنه و شما در نهایت میرید مدرسه. شما اون 3 ماه آخر آسپیلدونگتون تو مدرسه هستین که آموزش و امتحان و نصب کارنامه رو مدرسه در نهایت صادر میکنه و کارنامه رو میفرسته برای اداره کل پرستاری. در یک چیز خیلی مهمی هم باید بگم که گنرالیستیک پلگه 90% نمره قبولی شما با مدرسه است. قبلا اینطور نبوده. در آسپیلدونگای قبلی 50% مدرسه بوده و 50% نمره از طرف صاحب کارتون بوده. ولی در گنرالیستیک پلگه اومدن این کار رو عوض کردن. 90% نمره ها رو گذاشتن برای مدرسه. خب این بخش رو به پایان میرسونیم تا برنامه بعد. خدا نگهدار.